تو این ویدیو میخوام بهتون یه اپلیکیشن معرفی کنم که به راحتی میتونید باهاش کلمه یاد بگیرید. این اپلیکیشن طبق الگوریتمی که داره با فواصل زمانی خودش کلمات رو به شما نشون میده و شما جوابش رو بهش میدید. اسم این اپلیکیشن آنکی یا انکیه که هم نسخه اندرویدش هست، هم نسخه iOS و هم نسخه ویندوز. من خودم هم کلمات رو طبق الگوریتم این اپلیکیشن و که همون سیستم جبر لایتنر هستش حفظ میکنم و میخوام امروز به شما این اپلیکیشن رو یاد بدم. خیلی سریع بریم که شروع کنیم. خب دوستان، وقتی که شما توی گوگل پلی سرچ کنید آنکی براتون میاره اپلیکیشنش رو. اینجا آیکونشه که یه ستاره داره، خیلی ساده است و اسم کاملش هست آنکی دروید فلش کاردز. توی گوگل هم اگر سرچ کنید سایتش رو میاره براتون به اسم آنکی یا انکی بنویسید. وارد سایتش که شدید دانلود رو میزنید و نسخه ویندوزش رو براتون میذاره، نسخه مک، لینوکس، لینک های اپ استور و گوگل پلیش رو براتون میذاره و من توی لینک اپ استورش و گوگل پلیش رو براتون میذارم، اما نسخه آیفونش $25 پولشه، ولی خب توی نسخه اندروید این اپلیکیشن رایگانه. من روی اندروید براتون نصبش کردم و میخوام بهتون یاد بدم که آشنا بشید. این اپلیکیشن خیلی ظاهر ساده‌ای داره ولی تنظیمات پیشرفته و من میخوام 2 تا تنظیمات ساده‌ش رو بهتون بگم که حتما باید انجامش بدید، چون اگر این رو انجام ندید شاید زده بشید از این اپلیکیشن و بگید این به درد نمیخوره. حتما اون رو بهتون یاد میدم انجامش بدید که جلوتر بهتون میگم چیه. توی بخش بالا یه گزینه داره سینک که شما میتونید لاگین بکنید داخل اپلیکیشن و به نظر من حتما لاگین بکنید، حتما ساین اپ بکنید، به خاطر اینکه شما میخواید ماها با این اپلیکیشن کار کنید و اگر یه موقعی پاک بشه و یه موقعی مثلا شما روی یه کامپیوتر دیگه نصبش کنید این اطلاعات رو براتون میاره و میتونید اون هیستوری و تاریخچه یادگیریتون رو داشته باشید. خیلی ساده است، یه گزینه ساین اپ داره، میزنید و وارد سایتش میشید و ایمیل و پسورد براش تعریف میکنید و میتونید لاگین بشید داخل اپلیکیشن. وقتی که داخل اپلیکیشن میاد خب هیچی نداره، شما باید اولین کاری که میکنید یه دونه دک تعریف کنید. حالا دک چیه؟ دک یک مثل پلیلیست، مثل یک کاتگوری یا یک پوشه میمونه که توش میتونید شما اون کلمات و یا هر چیزی رو که میخواید یاد بگیرید رو وارد کنید. من میزنم مثلا شما میخواید کالوکیشن یاد بگیرید، شما میخواید به همین پلیلیست که هر روز 10 لغت یاد بگیر رو میتونید شما توش وارد کنید هر روز. و اوکی رو میزنید و براتون تعریف شد. میتونید یه دک درست کنید به اسم کالوکیشن. مثلا شما کالوکیشن یاد میگیرید و میخواید فقط توی این کالوکیشن ها رو بذارید، مثل پلیلیست کالوکیشنی که توی یک زبان شما دارید. وقتی که تعریف کردید اینا رو دک ها رو شما روی هر کدوم که بزنید و این پایین به علاوه رو دوباره بزنید میتونید اد کنید، کلمه یا لغت رو اد کنید. مثلا من الان هر روز 10 لغت رو انتخاب کردم و میخوام توش یه لغت جدید اد کنم. حالت اولی که داره بیسیکه. این 5 تا یا 6 تا حالت داره که اولین حالتش بیسیکه که من میخوام این رو بهتون یاد بدم. خیلی ساده است، مثل فلش کارت های قدیمی که یه طرف معنا رو کلمه رو مینویسید که فرانت و بکش میتونید معناش رو بنویسید یا مثالش رو بنویسید. مثلا من کلمه بوک رو اینجا میخوام اضافه کنم و بکش که پشتش که باشه میخوام معناش رو بنویسم که مثلا کتاب میشه، یه معنای دیگه بوک میشه رزرو کردن و یا مثال اگه دارم اینجا بنویسم، یا اصلا توی این دیکشنری هایی که روی گوشیاتون دارید میتونید اون معناش رو کپی پیست کنید اینجا و
به همین سادگی وقتی که این رو شما نوشتید تیکش رو میزنید و وارد همون دک میشه که پلی لیست هم میتونید بهش بگید، داخل همون بخش میشه و میتونید الان اینجا یه دونه 1 اضافه شده. و یه حالت دیگه ای هم که داره، من خیلی جالبه اینم بهتون بگم، من اد رو میزنم روی همین دک. یه گزینه‌ای که داره اینجا، میتونید شما ایمیج بهش بدید، یعنی یه عکس بهش بدید و پشتش معناش رو، مثالش رو بنویسید. میتونید مثلا یه موقعی هست وقت ندارید، میتونید صداتون رو رکورد کنید، ضبط کنید و به این اپلیکیشن بدید و بعدش جوابش هم حتی میتونید شما با همین گزینه ها بدید. مثلا صداتون رو ضبط میکنید که بوک و جوابش رو مثلا اینجا میتونید ضبط کنید که معناش میشه رزرو کردن یا معناش میشه در جای دیگه کتاب و به همین شکل. اینجوری میتونید این کارم بکنید برای کسایی که دوست دارن که لهجهشون قوی بشه یا کلمه رو شنیداری یاد بگیرن و به همین شکل. و مثلا یک کلمه دیگه اجازه بدید من اد کنم، دستتون هم نگه دارید روی اون دک، میتونید این گزینه رو براتون اد کردن رو براتون میاره. مثلا یه گزینه دیگه مثلا کت، من میخوام معنای کلمه کت رو یاد گرفتم و میخوام ببینم که معناش میشه گربه و این رو به هم نشون بده. خب من این دوتا کلمه رو اد کردم. حالا وارد این دک که بشید ازتون میپرسه، میگه بوک، شما فکر میکنید و جوابش رو میدید و اینجا شو انسور رو اگه بزنید براتون میاره جوابش رو و ازتون 4 تا حالت میپرسه. میگه که این کلمه‌ای که شما به من گفتید به راحتی یادتون اومد و خیلی راحت بود، یا نه نسبتا خوب بود، یا سخت بود که مثلا به سختی یادتون اومد این کلمه معناش، یا اینکه خیلی سخت بود و دوباره اگین رو میزنید. هر کدوم از این گزینه‌ها رو اگه شما انتخاب کنید، اپلیکیشن با اون الگوریتم خودش اون کلمه رو بیشتر یا کمتر به شما یادآوری میکنه و این نکته خیلی مثبت این اپلیکیشنه. مثلا اگه ایزی رو بزنید 5 روز بعد دوباره اینو بهتون یادآوری میکنه. اگر دوباره همون 5 روز بعد دوباره ایزی رو بزنید، دوباره به فاصله زمانی خیلی بیشتری این اپلیکیشن رو بهتون یادآوری میکنه. این خیلی ساده بود. من اینجا مثلا حالا گود رو انتخاب میکنم، میره سراغ کلمه بعدی. کت، مثلا شما فکر میکنید معناش میشه مثلا گربه، مثلا میگید که خیلی سخت بود، یا مثلا دوباره براتون بازبینی میکنه. این نکتهش بود. و یه مسئله‌ای که داشتش که بهتون گفتم که میخوام بهتون یاد بدم، یه تنظیمات خیلی مهمی که حتما باید انجام بدید، اینه که شما دستتون رو روی هر کدوم از این دک ها نگه می‌دارید. مثلا روی همین هر روز 10 لغت یاد بگیر، میاد روی دک آپشن رو میزنید و اینجا ازتون میپرسه که شما هر روز نیو کارت اسلش زده نمیشه دی، یعنی شما هر روز چند تا کلمه یاد میگیرید، چند تا لغت یاد میگیرید. این رو پیش‌فرضش رو گذاشته بوده روی 20، اما من میخوام که 10 تا باشه. یعنی چی؟ یعنی این که شما هر روز 10 تا لغت میتونید حق دارید یاد بگیرید. چرا؟ چون 10 تا لغت اندازه است. به نظر من 10 تا لغت نه کمه نه زیاده و بهتر میتونه توی ذهن شما یاد بگیره. هر روز 10 لغت جدید میتونید وارد این دک بکنید، وارد اون کاتگوری بکنید، کاتگوری هر روز 10 لغت یاد بگیرید. و بهتون از اینجا میپرسه، میگه که حد اکثر شما روزانه میخواید ریویو یادآوری بکنه چند بار باشه. اینجا مثلا من 30 رو انتخاب کردم. 30 به نظر من خیلی بهتره. مثلا شما در طول روز کار دارید، مشغله دارید، 30 تا از اون کلمه ها رو که توی این دک قرار داره
به شما یادآوری میکنه. این رو حتما انجام بدید، چون وقتی که این رو انجام ندید، من پیش‌فرضش فکر کنم این گزینه اولش که نوشت روی 20 بود و این گزینه دومش فکر کنم روی 100 بود و خیلی وقت شما رو میگیره و خسته کننده میشه براتون و یه جورایی زدتون میکنه این اپلیکیشن. به نظر من اول این کار رو انجام بدید که هم راحت‌تر و ایزی‌تر بتونید این اپلیکیشن رو یاد بگیرید، هم ازش زده نشید. وقتی که سیو رو بزنید سیو میشه. این سیو برای این دک میشه، یعنی شما برای کالوکیشن هاتون هم باید دوباره اگر میخواید این تنظیمات رو اعمال کنید. این نکتهش بود که خواستم حتما بهتون یادآوری کنم. بعد دیگه گزینه‌های دیگهش مثلا میتونید شما از اینجا آمار این یادگیری لغاتتون رو بهش دسترسی داشته باشید. وقتی که مثلا 1 ماه گذشت یا 3 ماه یا 1 سال گذشت، میتونید روند یادگیریتون رو اینجا شما ببینید که به چه شکل بوده، یه آماری بهتون میده. خیلی اینم گزینه خوبیه، تنظیمات خوبیه که اینم وقتی که شما یه مدتی از یادگیریتون گذشت میتونید بیاید سراغ این اپلیکیشن، مثلا 3 ماه یا 1 سال گذشت میتونید بیاید سراغش و این بخش رو ببینید که روندتون به چه شکل بوده. یه جورایی به نظر من انگیزه میده بهتون. و دیگه گزینه دیگه‌ای که اینجا میگم خیلی ظاهر ساده‌ای داره، ولی خب توی بخش سیتینگش که برید، خب اینجا میتونید شما یه سری تغییرات، یه سری تمش رو عوض کنید، یه سری تنظیمات داره، ادوانس تنظیمات هم داره که تنظیمات پیشرفته هم داره که به نظر من زیاد با اینا کاری نداشته باشید. شما همون تنظیمات ساده‌ای رو که بهتون گفتم رو انجام بدید. یه گزینه دیگه هم که داره ایمپورت، شما میتونید اون لغات یا اون واژه‌هایی رو که میخواید رو واردش کنید. حالا یعنی منظورش چیه؟ خب ببینید بچه‌ها، من یه دونه سایت پیدا کردم به اسم ankydroid.net. این خیلی جالب بود، خواستم بهتون نشون بدم که به چه شکله. شما میید داخل این سایت و مثلا اینجا کتاب ها و جزوات انگلیسی رو انتخاب میکنید، یا مثلا فلش کارت انگلیسی رو انتخاب میکنید و وقتی که اومدید این بخش، بچه‌ها یه چیزی رو این پرانتز بهتون بگم، این وبسایت اصلا اسپانسر من نیستش و من فقط به خاطر اینکه کیفیت یادگیریتون بهتر بشه دارم گزینه‌های مختلف رو بهتون نشون میدم، وگرنه من این وبسایت اسپانسر من نیست، هیچ تبلیغی نیستش. من فقط میخوام صرفا به شما یاد بدم و نشون بدم. وقتی که وارد این بخش میشید بهتون فلش کارت رو تهیه کرده و با پرداخت یه مبلغی میتونید این فلش کارت ها رو دانلود کنید و وارد این اپلیکیشنتون بکنید. مثلا اینجا فلش کارت لغات 505 علایی، اینجا که مربوط به تافل هم هستش، میتونید مثلا با 21,000 تومان بخرید و دانلودش که کردید وارد این اپلیکیشن میکنید و میتونید اون موقع دیگه لغتی اضافه نکنید و فقط بیاید جواب بدید که لغت یاد بگیرید. یا مثلا اینجا کتاب گرامر این یو اس رو و اینجا ادوانس انگلیش گرامر رو براتون فلش کارتش رو تهیه کرده و میتونید دانلود کنید رو و وارد اپلیکیشن بکنید. خیلی نکته جالبی بود. این بخش هم که ایمپورت بود برای همینه، از اینجا میتونید ایمپورت بکنید. دیگه چیز خاصی نداره به نظر من. حتما این اپلیکیشن رو نصب کنید و برای یادگیری لغاتتون، و من دارم کتاب 504 رو بهتون یاد میدم، حتما این اپلیکیشن رو نصب کنید و هر کلمه‌ای رو که بلد نیستید رو واردش بکنید. هر کلمه‌ای رو که بلدید که هیچی، اما هر کلمه‌ای رو که بلد نبودید وارد این اپلیکیشن بکنید و بتونید ازش جواب بگیرید. به نظر من خیلی ازش جواب گرفتم و میدونم حتما شما هم جواب میگیرید، چون این روش جبل لایتنر خیلی روش خوبی بود برای من و یکی از ستونهای یادگیری زبانم بود. خب دیگه چیز خاصی نداره بچه‌ها و اگه سوالی دارید توی بخش کامنت ها میتونید از من بپرسید.
دوستان اگر از این ویدیو خوشتون اومد، من یه ویدیو دیگه ساختم که توش 2 تا اپلیکیشن هوش مصنوعی رو بهتون معرفی کردم که میتونید از طریق چت و وایس باهاشون ارتباط برقرار کنید. لینکش رو توی صفحه میتونید ببینید. مرسی از اینکه تو این ویدیو هم همراه یک زبان بودید.